سلام دوست عزیز، خوش آمدید به یکی دیگه از ویدیوهای من. دوست عزیز خیلی خوشحال هستم که دوباره همراه شما هستم. امروز قرار است که یک موزیک ویدیوی خیلی جذاب و قشنگ را با هم ببینیم که از یکی از خواننده‌های ایرانی است که یکی از خواننده‌های مورد علاقه من است که همه آهنگایش رو بگید همه‌ش خیلی دوست دارم، خیلی، چون آهنگای هم آرام داره هم شاد داره دیگه. یعنی صداش واقعا زیباست. میتونید حدس بزنید که کی موزیک جدید داده در چند روز. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومد. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید. اگر هم دوست داشتید اینستاگرام من که در این بالا یا اینجا هر جا که شد مینویسم و حتما فالو کنید که اونجا فعالیتم بیشتره و استوری من از دست ندید. خب بعد امروز من باید با یه تلفن این ویدیو رو ببینم چون لپتاپ من متاسفانه شارژرش گم شده. نمیفهمم من اصلا جا گذاشته بودم، یادم رفته، نمیفهمم یا پیش دوستم گذاشتم، اصلا یادم نیست که کجا گذاشتم. بعد دیگه نشد امروز با لپتاپ باشه، مشکل نیست، گوشی هست، با گوشی میبینیم دیگه. بریم که شروع کنیم ببینیم. این موزیک است از علی یاسینی با اسم کنارتم. بعد 4 روز میشه که آپلود شدم دیگه. بریم ببینیم. یه لحظه من کیفیت اینو درست کنم که ببینیم. دستم بگیرم بهتره. تو چمدونت یه دونه نامه گذاشتم، رسیدی هر وقت بخونش. یعنی واقعا صدایی که ای داره، یعنی خیلی آرام بخش و واقعا صداش قشنگه خیلی. من میترسم آخرین تصویر تو ذهنم وقت پریدنت از اینجا بمون. ولی این سوال برای من پیش آمده که چرا این دختر خانوم در موزیک ویدیوش گذاشته. یعنی یه دختر خانومی هست که مثلا فکر کنم زندگی روزمرهش هست، نمیدونم فروشگاه تو ماشین اینجور ویدیو ازش گرفتن. ولی خیلی برام جالبه. بریم ادامهش رو ببینیم. نمیدونم که بعد بازی کردم واقعا یا که نه، بازی بد بود داورش. تو برام یک کتاب غمگینی که 100 بار خوندمش، شاید عوض شه آخرش. کنارتم از راه دورم، خدافظ ماه خوبم، تیکه شده تیک با تاک قلب پاره پورم. کنارتم میشینی تو کنار من باز. ویدیوش هم خیلی کوتاه است، 3 دقیقه و 29 ثانیه. نسبتا فکر کنم به موزیک ویدیوهای بقیه کم کوتاست، نیست، نمیدونم. یه روز خوب تو فرداست، قسم به اشک قبل پرواز. کنارتم از راه دورم، خدافظ ماه خوبم، با قلب پاره پورم. کنارتم میشینی تو کنار من باز. یه روز خوب تو فرداست، قسم به اشک قبل پرواز. کنارتم اوه اینجا میخواد برگرده. بره کجا بره؟ هر شبین. ولی واقعا مثلا جای مسافرت که آدم میره برگشتنش خیلی سخته. وقتی آدم میره مسافرت، جایی میره آدم میدونی چقدر خوشحاله آدم مثلا میره مسافرت، ولی برگشتنش خیلی نگران کننده است، چون دوباره برمیگردی به زندگی قبلت. از یه لحاظ آدم خوشحال میباشه که مثلا میرسی خانه خودت هست دیگه. هیچ جا خانه خود آدم نمیشه به قول بزرگا گفتن. ولی دیگه مسافرت خیلی خوش میگذره. ایشالله که ببینیم مسافرت بعدی ما کجا است دیگه. سابسکرایب کنید حتما که مسافرت رفتم جایی ولاگ بگیرم. ولاگ کنن و ویدیو بگیرم براتون آپلود کنم.
فالو کنید. اینجا باید فالو کنید. بریم حالا ادامه ویدیو رو ببینیم. حتی از راه دورم حس میشه بودنت، خاطرات خاک وای ریملاش چقدر ریخته. ریملش زداف نیست. گرفتم اونو، روزی چند بار میتکونمش. خواهرمون کلا دپرسیو شده. کنارتم از راه دورم، خدافظ ماه خوبم، با قلب پر پورم. کنارتم میشینی تو کنار من، باز یه روز خوب تو فرداست، قسم به اشک قبل پرواز. کنارتم از راه دورم، خدافظ ماه خوبم، با قلب پاره پورم. کنارتم میشینی تو کنار من، باز یه روز خوب تو فرداست، قسم به اشک قبل پرواز. کنارتم زایه شدم. وای آهنگش خیلی قشنگ بود، خیلی عالی بود، یعنی واقعا خیلی، یعنی من اینجور موزیک ها رو یعنی خیلی دوست دارم، یعنی همیشه خوشحال باشم این موزیک ها باشه، ناراحت باشم این موزیک ها باشه، دپرسیو باشم این موزیک ها باشه، هپی، همه چی. خیلی آهنگش واقعا قشنگ بود. ولی علی یاسینی به نظر من همه آهنگایی رو که خوانده واقعا قشنگه. همش آهنگی نیست که مثلا بگوی نه این رو قشنگ نخوندم، واقعا همش وای اینجا چقدر قرمز شد. آهنگش قشنگ خوندم دیگه. اصلا کنسرت میذاره، فکر کنم ایران بیشترین کنسرت هاش هست، سر در نمیارم دیگه. خلاصه آهنگش واقعا قشنگ بود، نمیفهم چی بگم. شما نظرتون رو در کامنت بنویسید و من که از 9 میدم. دلیلش هم اینه که بخاطر موزیک ویدیوش میتونست کم قشنگتر و زیباتر و جذابتر باشه، ولی بازم اینم خوب بود دیگه. ویدیوش هم نفهمیدم چی به چیه، ولی در کل آهنگش واقعا قشنگ بود. من به نظرم از این به بعد دیگه صوتیش 100% صوتیش گوش میدم دیگه. ولی واقعا دقیقاً گفتم میومد، واقعا از بس گفتم واقعا خب از بس گفتم واقعا ویدیو رو قطع کردم، دوباره میگم دیگه. امیدوارم دوستان عزیز از ویدیو خوشتون آمده باشه. من خواستم ببینم چجوریه چجوری نیست، قشنگ نیست، ولی من واقعا باز گفتم واقعا جدی خیلی خوشم اومد دیگه. شما هم امیدوارم از ویدیو خوشتون آمده باشه. اگه دوست داشتید دیگه ویدیو لایک کنید دیگه، برای دوستاتون بفرستید که اونام ببینن. اینم بود ویدیو امروز من. امیدوارم از خوشتون آمده باشه. تا ویدیو بعدی، بای بای.